سلام و درود مجدد به همه شما عزیزان. در ویدیوی قبلی همونطور که مشاهده کردید با نرم افزار اکسل آشنا شدیم، با مزایا و کاربردهای اون یه مقدار بیشتری آشنا شدیم و همینطور محدودیت اکسل رو براتون به طور خیلی خلاصه عنوان کردم. در ویدیوی فعلی قصد دارم که شما رو یکم نزدیکتر با نرم افزار اکسل آشنا کنم، به قول معروف با هر بخش که حالا بهش تبم میگن و اینکه هر کدوم از اونها به طور کلی چه وظایفی دارن شما رو آشنا بکنم. اگر که تازه با نرم افزار اکسل آشنا شدین و اگر اتفاقی این اولین ویدیویی که از کانال من میبینید، بهتون حتما پیشنهاد میکنم ویدیوی قبلی رو هم ببینید که لینک اونها براتون تو بخش توضیحات زیر ویدیو هم قرار میدم و همینطور در انتهای همین ویدیو هم لینک اونها قرار میدم. با من همراه باشید. سلام و درود مجدد دوستان. در این قسمت میخوام شما رو با بخش‌های مختلف اکسل آشنا کنم. خصوصا اگر تازه با اکسل آشنا شدین لازمه که حتما اطلاعات پایه‌ای داشته باشید. حالا در بخش‌های بعدی در ویدیوهایی که در آینده براتون تولید خواهم کرد، هر جایی که نیاز باشه ریز قضایی‌ها و چیزهایی که مورد نیاز رو مجددا براتون توضیح خواهم داد با جزئیات بیشتر. شما وقتی وارد محیط اکسل میشین با یه ورک بوک در واقع روبرو هستین، همینطور که اینجا میبینید که تشکیل شده از سلول های مختلف مثل این و هر سلول محل تقاطع یک سطر و ستونه. هر کدوم از اینها رو ما بهش میگیم ستون D، ستون E، F و الی آخر و سطر 4 5 6 الی آخر که همونطور که مشاهده میکنید اگر من این سلول خاص رو انتخاب بکنم در این قسمت نشون میده که تقاطع ستون D و سطر 5 هستش. به اینجا میگن فرمول وار که محل تایپ فرمول هستش و تایپ کردن هر چیزی که مورد نیاز هستش. شما در اکسل وقتی وارد میشید، حالا بسته به اون ورژنتون، یک شیت یا 3 شیت به طور پیش‌فرض اینجا باز هستش که فرقی هم نمیکنه. شما با این مثبت میتونید شیت ها رو اضافه بکنید هر بار که کلیک میکنید و یا اینکه روی یک شیت میتونید کلیک راست کنید و دیلیت رو بزنید و اونها پاکش بکنید که البته به این شیت ها کاربرگ هم میگیم به زبان فارسی. همینطور شما در این قسمت پایین میتونید زوم تصویر رو تغییر بدین که الان روی 100% هستش. میتونید بزرگتر کنید بر اساس نیازتون و کاری که داری باش انجام میدید و همینطور 3 حالت مختلف، حالت معمولی، نرمال و پیج لی‌آوت که حالت همون صفحه رو همون شکلی که قرار پرینت بشه شما میبینید و تغییر میکنید و حالت پیج بریک که در واقع حالا بعداً کاربردش رو به شما خواهم گفت. خب در اون بالا هم که 2 تا از مهمترین چیزهایی که نیاز هستش رو دم دستتون گذاشته و بعدا بهتون آموزش خواهم داد که چطور میتونید این آیکون ها رو اضافه کنید اگر بخواید. یکی دکمه سیو هستش که با همون کنترل S همونطور که اینجا نوشته میتونید انجام بدید و هر چند وقتی با فایلتون حتما سیو کنید که اطلاعاتتون از دست نداره. و این هم که همون دکمه های آندو و ردو معروف هستش که اگر یه جایی اشتباه کردید میتونید به مرحله قبل برگردید. اولین بخشی که شما باش کار خواهید داشت مثل بقیه مجموعه آفیس یا اکثر برنامه‌هایی که تحت ویندوز یا مک و سیستم دیگه هستن، منوی فایل هست که وقتی شما رو اون کلیک میکنید، الان من نسخه 2019 رو دارم و اکثر نسخه هم کم و بیش شبیه هم دیگه هستش. شما یه نیو دارین برای اینکه بتونید یه دونه شیت جدید درست کنید، حالا با فرمت پیش‌فرض یا فرمتی که بعدا بهتون میگم. اوپن برای باز کردن فایلی که قبلا سیو کردیم. اینفو توضیحاتی در مورد اون فایل میده، تولید کنندش و بقیه اطلاعاتش. سیو در همین محلی که شما فایل ایجاد کردین، اگه دفعه اولتون نباشه فایل مجدد سیو میکنه. سیو از برای اینکه شما فایل در یک محل جدیدی مثلا میخوایم به عنوان پشتیبان یا هر علت دیگه در واقع ذخیره بکنید، سیو از رو انتخاب میکنید. پرینت هم که مشخصه برای پرینت با تنظیمات خودش که میگم اینا رو همه رو من بعدا نیاز باشه توضیح خواهم داد. شیر هم که مشخصه و اکسپورت هم برای خروجی گرفتن در یه حالتهای خاص مثل PDF و
منظوره خاص هستش. پابلیش هم که به کارتون احتمالا فعلا نمیاد، برای محیط آنلاین هست و کلوز هم که همین فایل رو میبنده. این قسمت پایین هم که مال آپشن و اینا هستش که میگم فعلا نیازی به توضیحش نداریم. خب در تب هوم یکی از قسمتایی که شما معمولا بیشتر باش سر کار دارید، همینطور که میبینید کلیپبورد هست، اطلاعات رو درون حافظه میفرسته، پیست میکنه، کپی میکنه. قسمت فونت هستش که هر چه شما نیاز دارید برای اینکه فونتتون رو تغییر بدید، حالتش رو تغییر بدید و مباحث مربوط به اون. الاینمنت هستش که برای چیدمانش از راستین چپچین کردن و قسمت دیگه که مربوط به اون هستش. قسمت نامبر هستش که حالا تو فرمول نویسی بعدم بهتون میگم، اینجا باهاش کار خواهید داشت. حالت نمایش اطلاعات عددی شما هست. قسمت استایل هستش که فرمت سلول ها رو چه حالا به صورت پیش‌فرض چه به صورت شرطی که روش میذارید میتونید تو این تنظیم بکنید. بخش سل هستش که همونطور که میبینید برای اینسرت و دیلیت و یه سری کارهایی که حالا با موس هم میشه انجام داد، از این طریق هم میشه روشون فعالیت داشت. و بخش ادیتینگ که فیلتر کردن اطلاعات و یه سری مباحث دیگه که برای جستجو و اینا که اینا رو بعدا بهتون توضیح میدم. خب در تب اینسرت همونطور که شما میبینید اینجا هم یکی از بخشیه که توی قسمت حرفه‌ای اکسل باهاش کار خواهید داشت. از پیوت تیبل گرفته که کاربرد زیادی داره و طراحی یک تیبل درون این محیط اکسل. و این بخش دوم که برای قرار دادن شکل‌های هوشمند و آیکون‌ها، تصاویر اپلیس طراحی شده یا حتی عکسی که روی کامپیوترتون هست درون محیط اکسل استفاده میشه. بخش ادینز که یه سری امکانات بیشتر رو به اکسل میاره، با این بخش هم فعلا کاری نداریم. چارت ها هستش که یکی از مهمترین بخش های اکسل هستن. نمودارها و به قول معروف انواع نمایش بصری داده ها هستش. 3D مپ برای نقشه های آنلاین هستش و سه‌بعدی که حالا باش کاری نداریم. این بخش هم شما یه سری نمودارهای کوچیک درون سلولی میتونید باشون درست بکنید. اسلایسر و تایملاین هم برای داشبورد سازی بیشتر به کار میاد. لینک هم برای همونطوری اسمش مشخصه لینک دادن به اطلاعات بیرون یا درون اکسل. و همینطور بخش تکست که کارهای متنی رو روش انجام میدیم، این هم باز توی بحث‌های فرم نویسی کاربرد داره. و بخش سیمبل ها برای قرار دادن یه سری کاراکترها که به طور معمول شما با کیبورد نمیتونید تایپ بکنید دیده شد. دوستان قبل از اینکه ادامه آموزش رو داشته باشیم، برای اینکه افراد بیشتری بتونن توی یوتیوب به این ویدیوها دسترسی پیدا کنن، حتما این ویدیو رو لایک بکنید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت کامنت ها بگذارید تا من بهشون پاسخ بدم. و اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردیم حتما این کار رو انجام بدید و زنگوله رو حالت آل قرار بدید تا به محض تولید ویدیوهای جدید بتونید به اونها دسترسی داشته باشید. میریم ادامه آموزش داشته باشیم. خب میرسیم بخش پیج لیاوت که همونطور اسمش مشخصه برای چیدمان و طراحی حالت صفحه هستش، خصوصا وقتی میخواید پرینتش کنید. شما از این بخش که میتونید تم‌های خاص رو یا کالرهای خاص از پیش طراحی شده یا چیزی که کاستوم خودتون میخواید درست کنید رو اضافه کنید به صفحه. در بخش دوم که کاملا پیج ستاپ هستش، حالت صفحه نمایش، از اون حاشیه‌های کنارش، حالت چیدمان عمودی و افقیش و بخش‌های دیگه در اینجا قابل تنظیم هستش. بخش اسکیل تو فیت که حالت نمایش شما رو میتونه تو حالت مختلف نشون بده که چطور براتون زوم انجام بشه. شیت آپشن ها که یه سری حالت بصری روی صفحه رو شما میتونید فعال و غیر فعال بکنید. و ارنج هم که برای چیدمان در واقع المنت ها داخل یک صفحه نسبت به همدیگه هستش. خب بخش مهم بعدی بخش فرمیولس هستش که همینجوری که از اسمش مشخصه برای فرمول ها هستش. فرمول نویسی که حالا بعدا بهتون میگم روش‌های مختلف اونا. اینجا به صورت دسته‌بندی انواع فرمول ها رو برای شما آورده که نسبت به کاربردشون یه سری‌ها رو جدا کرده. بخش نیم منیجر رو داریم که برای بخش‌هایی از سلول ها میشه نیم طراحی کرد که این هم توی بخش فرمول نویسی خدمتتون توضیح خواهم داد.
و همینطور امکانات فرمولا آدیتینگ که این هم یه سری امکانات رو چک کردن ارور رو، یه سری کارا رو روی فرموله انجام میده و بخش کلکیولیشن که کارهای محاسباتی سلول رو انجام میده، خصوصا در فایلی که پر از اطلاعات عددی و محاسباتی هستش اینجا کاربرد داره. خب تب بعدی بخش دیتا هست. همونطور که مشخصه با دیتا و اطلاعات کار داره. یکی از بخش‌های مهم اکسل هم هست که جزئیاتش رو بعدا بهتون آموزش میدم. از این بخش در واقع گت و ترانسفورم شروع میشه که اطلاعات از شکل‌های دیگر مجموعه آفیس یا حتی خارج از اون میاره و تبدیل میکنه به بخش قابل ادیت در فایل اکسل ما. بخش کوئری ها و کانکشن ها هم همینطور برای ارتباط برقرار کردن با SQL سرور و یه سری منابع پایگاه داده استفاده میشه. بخش سورت هم همونطور که مشخصه برای چیدمان اطلاعات نسبت به همدیگه وقتی که شما ستون زیاد از اطلاعات دارین. بخش فیلتر هم به طور حرفه‌ای به قسمت فیلتر کردن دیتا در واقع می‌پردازه. بخش دیتا تولز همینطور یه سری کارها مثل پاکسازی و اینا روی دیتا انجام میده، دابلیکیت ها هست کردن و کارهای اینچنینی. بخش فورکست هم که از اسمش مشخصه ولی پیش بینی هسته، جهت شما قطعا انتظار در حد اکسل باید داشته باشید. یه سری پیش بینی ها رو با یه سری فرمت خاص داده انجام میده. بخش آوتلاین هم همینطور برای گروه کردن اطلاعات و نمایش در واقع شاخه اطلاعات به کار برده میشه. و بخش انالایز هم که یه سری برای حل مشکل و این چیزا دیده شده. بخش بعدی هم بخش ریویو یا همون مرور کردن هستش. از بخش پروفینگ که برای چک کردن اشتباهات تایپی و اینا در واقع استفاده میشه. همینطور بخشی مثل اسمارت لوک و چک اکتیویتی و ترنسلیت و اینا که کاربردهای کمتری داره، حالا برای بعضی کاربردها استفاده میشه. و بخش کامنت گذاری که شما بعدا میتونید دیتاتون رو چه برای اینکه خودتون به یاد بیارین، یعنی که دیگران که با این فایل کار میکنن بدونن شما مثلا اونجا چه کار کردین، کامنت گذاری انجام میشه. و این بخش هم که مال پراتکت و بخش امنیت فایل در اینجا تعیین میشه و اینا رو توضیحات کاملش رو بعدا میدم. خب میرسیم به تب ویو که این هم از اسمش مشخصه، یعنی هم مرور کردن. اول اینکه مثل تقریبا حالا این قسمتی که پایین نشونتون دادم، حالتهای مختلف نمایش شیت رو قابل انتخاب میکنه براتون. تو بخش شو نشون میده که مثلا شما میخوای اصلا یه بخشی مثل فرمولا بار، نمیدونم هدینگ باشن نباشن. تو بخش زوم برای زوم کردن صفحه، مخصوصا دیتا وقتی زیاده شما میخواین یه بخشی بهتر ببینید استفاده میشه تو حالتهای مختلف. بخش ویندوز وقتی که شما ویندو یعنی در واقع شیت های مختلف یا برگ های مختلف رو باز کردین، بین این جابجایی انجام میده، یا اینکه شما فریز کردن که توضیحاتش بعدا بهتون میدم زیاد استفاده دارین. و بخش ماکرونویسی که حالا دوستانی که میخوان به طور خیلی حرفه‌ای تر اکسل رو ادامه بدن که حتی یه ذره کاربردش نسبت به قبلا شاید از دست داده، به هر حال برای ماکرونویسی استفاده میشه. و بخش دیولپر رو داریم که اسمش معلومه، برای توسعه دهندگان هستش، کسی که به طور حرفه‌ای میخوان کد نویسی کنن یا فرم طراحی کنن تو محیط اکسل، که البته ممکنه توی ورژن شما این الان غیر فعال باشه. من چون قبلا فعال کردم دارم اینو میبینم که اگر نیاز باشه در آموزش بعدی بهتون میگم چطور اینو باید فعال بکنید. و این بخش هلپ که مشخصه دیگه، بخش کمک هستش، ارتباط برقرار کردن با خود مایکروسافت و یه سری امکانات که حالا با توجه به تحریم ایران شاید بعضیش رو شما نتونید استفاده بکنید. و باز این بخش پاور پیوت هم که یه قسمتی هستش باز برای کارهای حرفه‌ای استفاده میشه که احتمالا شما اینو نمیبینید، نیاز به فعال سازی داره، ولی خب همینقدر بهتون بگم که میشه یه سری امکانات اکسل و قدرت تواناییش رو با این افزونه در واقع بیشتر کرد.